سخت مواجه بشیم. خب من مطمئنم که دوستان و کارشناسان متعددی راجع به این موضوع صحبت کردن، راهکارها و فرمولهای خیلی کاربردی هم توصیه کردن، ولی من امروز میخوام یه مقدار ریشه‌ای به این قضیه با هم نگاه کنیم. ببینیم مثلا روزهای سخت چه روزهایی هستن، مشکلات ما ریشه‌اش اکثرا از کجا میاد. شاید وقتی که ما به این آگاهی برسیم مواجهه با روزهای سخت هم برای ما آسان‌تر بشه. حالا من میخوام یه چند ثانیه شما در این لحظه به چالش ها و دغدغه هایی که در حال حاضر در زندگیتون باهاش دست به گریبان که هستین فکر کنید. این چالش ها، این دغدغه ها چه هستن؟ این نگرانی ها از کجا میان؟ یه مقداری بهشون تمرکز بکنید. خب حالا من میتونم به شما بگم که تقریبا همه شما دغدغه ها و نگرانی هاتون حول این 3 موضوع میچرخه: مسائل مالی، مسائل ارتباطی یعنی روابطتون با اطرافیان، روابطتون با اشخاصی که به شما خیلی نزدیک هستن، و همچنین مسائلی که به سلامت شما بستگی داره، یعنی سلامت جسم، سلامت روان و سلامت ذهن. خب ما در طول زندگیمون کلی سعی و تلاش میکنیم که یک موقعیت خوشایند و یک ثباتی برای این 3 موردی که خدمتتون عرض کردم ایجاد میکنیم و بعد ما خیلی وابسته میشیم به دستاوردهامون و داشته‌هایی که به هر حال با سعی و تلاش به دست میاریم. حالا اگه تزلزلی ایجاد بشه در هر کدوم از این دستاوردها، برای ما مشکل ایجاد میکنه که با خودش اضطراب، نگرانی و ترس به همراه میاره. حالا چرا ما اینقدر به داشته ها و دستاوردهامون وابسته هستیم؟ شاید به خاطر اینکه جامعه و سیستم در سراسر دنیا اکثرا هویت و ارزش انسانها رو با دستاوردهای اونها و داشته های اونها میسنجه. خب ما به هر شکلی که شده میخوایم اون چیزهایی رو که با سختی به دست آوردیم نگهشون داریم و اگر موقعیتی پیش بیاد که اینها رو میخوایم از دست بدیم دچار ترس و نگرانی میشیم. شنیدیم که میگن طرف اصلا از هیچ چیزی نمیترسه چون چیزی برای از دست دادن نداره. به این جمله فکر کنید. انگار ترس‌های ما رابطه مستقیم با داشته‌های ما دارن. یعنی اگر من چیزی نداشته باشم که از دست بدم پس ترسی ندارم. خیلی جالب این نکته و بیشتر حالا راجبش صحبت میکنیم. منم مثل خیلی از شما یه لیستی از اهداف و خواسته هام داشتم در طول زندگیم که خب به خیلی از اونها هم دست پیدا کردم. مخصوصا برای سال 2020 کلی نقشه و برنامه ریزی داشتم برای مرکز سلامتمون که در شهر نیویورک هست و قرار بود که کلی برنامه‌های جدید اجرا بکنیم. سال 2020 من برای چکاپ سالانه پیش دکترم رفتم و وقتی که از خبر سرطان سینه به من اطلاع داد واقعا مثل این که یک شوکی به من وارد کرد و انگار همه چیز متوقف شد و دیگه انگار هیچ چیزی مهم نبود و برای من که مخصوصا خب به هر حال در طول زندگیم همیشه زندگی سالمی داشتم، ورزش کردم، سلامت روان و سلامت ذهن، تغذیه سالم مثلا جزوی از کار من هست که خب اونو آموزشم میدادم. خب برای من خیلی قبولش سخت بود. یه چند روزی طول کشید که این بیماری رو قبول کنم و با درسایی که قرار بود کم کم به من بده آشنا بشم. خب اولین درسش این بود که من با یکی از بزرگترین ترس هایی که شاید بشریت باهاش روبرو هست مواجه شده بودم، یعنی ترس از دست دادن زندگی، ترس از مرگ، که خب با این موقعیت ما همه چیز رو با هم یک جا از دست میدیم، تمام اون دستاوردها رو. وقتی به زندگی نگاه
میکنیم میبینیم که همه چیز در حال تغییره، هیچ چیزی ثابت نیست. شما به طبیعت نگاه کنید، فصلها دائم در حال تغییرن، شب و روز در حال تغییر هستن مدام. حتی هوا، صبح هوا آفتابی، عصر بارون میاد، شب هوا ابریه، دائم در حال تغییره. ولی ما انسان ها همیشه به دنبال ثبات هستیم، همیشه به دنبال به دست آوردن و نگه داشتن موقعیت ها هستیم که خب خود این قضیه بر ضد جریان زندگی و بر ضد جریان طبیعت هست. و من حالا با این بیماری داشتم اینها رو بیشتر و عمیقاً، چیزایی که شاید داشتم قبلا درسش رو راجبش صحبت میکردم، حالا عمیقاً داشتم حس میکردم. و به یاد صحبت یکی از منتورهام افتادم که میگفت زندگی اونجایی اتفاق میفته که ما از ترس هامون بگذریم. و برای من هم که آدم مثلا شجاعی بودم، حالا با یک ترس خیلی بزرگی در زندگیم روبرو بودم. در هر حال زندگی مثل یک طیفی از احساسات و تجربیات مختلفه و همیشه انگار برای ما موقعیت هایی رو به وجود میاره که از یک ترسی ما رد بشیم. و وقتی از اون ترس، از اون چالش رد میشیم، انگار که یک قدرتی به ما بر میگرده. شاید در خارج از ما یک چیزی رو از دست میدیم، ولی در درون یه قدرت، یک توانایی رو به دست میاریم. حالا خب برای من هم زندگی چالش خیلی بزرگ در پیش روی من گذاشته بود که من هم فکر کردم که باید به هر حال راههایی رو پیدا کنم که از این قضیه اگر بتونم رد بشم. حالا شما هم اگر دارین در این لحظه به این سخنرانی گوش میکنین و با مشکل و چالشی درگیر هستین، میخوام اینو بهتون بگم که بدونین که در این لحظه زندگی برای شما هم یک موقعیتی ایجاد کرده که از یکی از ترساتون رد بشین و در نهایت به نفع شما خواهد بود. وقتی که ما همیشه به گذشته نگاه میکنیم، چون در نهایت قدرت اصلی، توانایی اصلی در درون ما رشد میکنه، در حالی که خب اکثر ما قدرتمندی رو در داشته ها و دستاوردها و در موقعیت هایی که در دنیای بیرونی ایجاد میکنیم میبینیم. و این چون قدرتی که در درون ما ایجاد میشه همیشه با ما میمونه و هیچ کس نمیتونه اونو از ما بگیره، در حالی که اون دستاوردها، توانایی هایی که در بیرون از ما هست همیشه متزلزله، همیشه قابل تغییره، شکننده است و هیچ ثبات خاصی نداره. پس ما قدرت رو در خودمون پیدا میکنیم، توانایی رو در خودمون پیدا میکنیم. خب چند روز طول کشید برای من که این بیماری رو قبول بکنم و با درس هایی که قرار بود به من بده کم کم آشنا بشم. اینکه زندگی همیشه در حال تغییره، هیچ چیزی در زندگی ثابت نیست. شما به طبیعت نگاه کنید، به فصلها، دائم در حال تغییر هستن، به شب و روز، به حتی هوا، صبح هوا ابری، ظهر آفتابی میشه، بعد از ظهر برف میاد. پس هیچ چیزی در طبیعت ثابت نیست و ما انسان ها برعکس جریان زندگی به شکلی میخوایم حرکت کنیم و به تمام چیزهایی که به دست میاریم، به تمام دستاوردهامون وابسته میشیم و تغییر و از دست دادن اونا برای ما فوق‌العاده دردآور و رنج‌آور میشه اکثر اوقات و ما رو با سختی‌ها و مشکلات روبرو میکنه. من با این ترس روبرو شده بودم، با بزرگترین ترسی که وجود داره، ترس از دست دادن، چون با مرگ ما کلا همه چیز رو از دست میدیم. و این منو به یاد حرف یکی از منتورهام انداخت که میگفت زندگی بعد از ترس اتفاق میفته. یعنی وقتی که ما از ترس هامون میگذریم تازه زندگی اونجا اتفاق میفته.
پس میخوام بهتون بگم که وقتی موقعیت و مشکلی پیش میاد ما دو راه بیشتر نداریم. یا میتونیم جیغ و داد کنیم، مقاومت کنیم در مقابل این جریان و تغییر، و یا راه بعدی اینه که باهاش همراه بشیم، به دنبال راه حل ها بگردیم و از اون حالت انفعال بیرون بیایم، بهش گوش بدیم، ببینیم که چی میخواد به ما بگه. حالا اگه شما هم در این لحظه با مشکلی روبرو هستین، با چالشی روبرو هستین، بدونین که این مشکل، این چالش، این ترس بستری رو برای شما ایجاد کرده که از یکی از ترس هاتون، از یکی از چالش های بزرگ زندگیتون رد بشین، با یکی از ترس هاتون روبرو بشین و این خودش باعث میشه که قدرت، توانایی به شما برگرده. در جایی که اکثر آدما فکر میکنن قدرت در بیرون از ماست، قدرت بسته به دستاوردهای ماست، بسته به موقعیت‌های اجتماعی ماست، در حالی که اینها کلاً خیلی متزلزل هستن و قابل تغییرن و هر آنچه که ما به دست میاریم هیچ ثباتی و هیچ قطعیتی درش وجود نداره، در حالی که قدرت و توانایی رو که ما در وجودمون پیدا میکنیم و در وجود ما کم کم رشد میکنه، اون قدرت واقعیه و اونو هیچ کس نه تنها نمیتونه از ما بگیره، بلکه هیچ موقعیتی هم باعث تزلزل و یا تخریب اون نخواهد شد. حالا من در دوران بیماریم یکی از درس‌هایی که گرفتم، یعنی چندین درسی که گرفتم، میخوام امروز با شما به اشتراک بذارم. راهکارهایی که در زمان سختی، در زمان مشکلات میتونه به شما هم کمک بکنه. اولین راهکار این هستش که انکار نکردن و قبول مشکل، چون اکثر افراد مشکلات رو انکار میکنن. مثلا کسی که هر روز مواد مخدر استفاده میکنه ولی میگه من معتاد نیستم، یعنی انکار 100% یک مشکل بزرگ. مسئله بعدی قبول مسئولیته، یعنی وقتی که یک مشکلی به وجود میاد، به جای اینکه اون شاید اکثر آدمان رول قربانی رو بازی میکنن، دیگران رو مقصر میدونن، موقعیت ها رو مقصر میدونن، که از زیر بار مسئولیت اون چالش یا اون مشکل شانه خالی کنن. پس ما مشکل رو، مسئولیتش رو میپذیریم و وقتی که مسئولیت مشکل رو ما بپذیریم، مرحله بعد اینه که اون بحران رو قبول میکنیم و بعد میایم و به دنبال راه حل میگردیم. پس راه حل پیدا کردن مرحله بعدیه. جایی هست که شاید خیلی از آدما اکثر اوقات از مشکلات صحبت میکنن با کلی ریزکاری و بارها به اطرافیان این سختی و مشکلی رو که دارن توضیح میدن، ولی کمتر میبینیم که به دنبال راه حل ها باشن، راه حل ها رو بیشتر راجبش صحبت بکنن. پس وقتی مشکلی پیش میاد سعی کنیم که ذهنمون رو متمرکز کنیم به موقعیت هایی که میتونه راه حلی باشه برای حل اون مشکل و حل اون چالش. مسئله دیگه اینه که به هر حال هر زمانی که ما با یک دغدغه، با یک چالش، با یک مشکل روبرو میشیم، ترس و اضطراب در وجود ما اکتیو میشه. خب خیلی ها فکر میکنن که میگن که ترستو بذار کنار، نه ترس. نه، ترس از بین نمیره دوستان. ترس همیشه وجود داره و همیشه در کنار ماست. کاری که ما میکنیم با ترس همراه میشیم، یعنی من این کار رو انجام میدم، من حرکت به جلو رو انجام میدم در حالی که ترس در کنار من هست. مثل این میمونه که کسی که اولین بار پشت فرمون ماشین میشینه، حتما همه یه اضطراب و ترسی دارن. چطور از این ترس میگذرن؟ با تمرین رانندگی مداوم. از ترس از رانندگی از بین میره. کسی که میخواد شنا برای اولین بار توی یه استخری که عمیق هست تمرین شنا بکنه، ترس داره، ولی وقتی که وارد آب میشه دست و پا میزنه، کم کم تمرین میکنه، کم کم شنا رو یاد میگیره، اون ترسش هم
کم کم از بین میره و قادره که اون کار رو انجام بده. پس ما یادمون باشه که با ترس هامون همراهیم و ترس ها رو نمیتونیم از بین ببریم، در کنارمون داریم و حرکت به جلو میکنیم. مسئله دیگه که خیلی مهمه دوستان، کمک گرفتنه. این خودش برای من این مقداری مشکل بود، چون خیلی وقت کارهامو همیشه خودم انجام میدادم و اینکه در زمانی که وقتی من بیمار شدم، اینی که تقاضای کمک کردن از اطرافیان، از خانواده، از دوستان، بخوام که به ما کمک کنن. شاید کمک کردن تو فرهنگ ما این کلمه رو که میگیم کمک های مالی اول میاد. نه، کمک کردن فقط کمک های مالی نیست. ما از نظر عاطفی، از نظر احساسی، از نظر گرفتن حمایت نیاز داریم. پس زمانی که با مشکل و سختی روبرو میشیم، حتما از اطرافیانمون کمک بخوایم که با ما همدلی کنن، با ما همدردی کنن، تو روزای سخت در کنار ما باشن، که ما بدونیم که کسانی هستن که ما بتونیم باهاشون صحبت کنیم راجع به مشکلمون، راجع به راه حل هامون و اونا میتونن از نظر عاطفی حمایت لازم رو به ما بدن تا از اون مرحله رد بشیم. خب شاید تو فرهنگ ما خیلی از افراد ترجیح میدن که مشکلات و مسائلشون رو مخفی نگه دارن. این خودش شجاعت میخواد، این خودش حس قدرت حتی به ما میده وقتی که راجع به مشکلاتمون صحبت میکنیم. خب برای من هم این قضیه اتفاق افتاد، چون که وقتی با این بیماری روبرو شدم، با تابوهایی که در مورد بیماری سرطان پستان است، من تصمیم گرفتم که حتی یه گروه تشکیل بدم برای بیماران سرطان پستان و خانم‌های ایرانی، و اینکه این توانایی قدرت رو به همدیگه بدیم که بتونیم از همدیگه کمک بگیریم تا بیماری رو بتونیم پشت سر بذاریم. در هر حال خب بیش از 1 سال و خورده من با بیماری روبرو بودم و خدمتتون میگم که تونستم با تمام این کارها بیماری سرطان رو شکست بدم و امروز سلامت کامل خودم رو به دست بیارم. میخوام بهتون بگم دوستان، با هر سختی، با هر مشکلی که روبرو هستیم، یادتون باشه که زندگی بستری برای ما ایجاد میکنه که ما وقتی مشکلی سر راهمونه، وقتی روزهای سختی باهاشون روبرو هستیم، موقعیت هایی هست که ما بتونیم از 1-2 تا از ترس هامون بگذریم و از درون قوی تر و توانمندتر بشیم. اینطوری بهش نگاه کنید و امیدوارم که روزهای سخت، مشکلاتی که باهاش روبرو هستیم، همه بشه پله‌ای برای توانمندی و قدرتمندی تک تک شما عزیزان. ممنونم که به این سخنرانی گوش کردین. روز و شب همگی بخیر. خدا نگهدار.